نام من شرمیون است. پدر و مادرم برده بودند. به همین جهت خود نیز کنیز شدم. والدین من در کاخ سلطنتی خدمت می کردند و من در اون کاخ چشم به دنیا گشودم. چند روز بعد از تولد من، دختر پادشاه مصر که مادرش یهودی بود متولد شد و نامش را کلئوپاترا نهادند. من از وقایع دوره کودکی خود اطلاعی ندارم، اما به خاطر می آورم که از 3 سالگی همبازی کلئوپاترا شدم و او از بین دختران کوچک کاخ سلطنتی مرا ترجیح میداد و با من بیشتر الفت داشت. تصور می کنم یکی از چیزهایی که مرا نزد کلئوپاترا محبوب کرد این بود که هنگام بازی وقتی ناگهان به خشم در می اومد و مرا کتک می زد و موهای سرم را می کند، من اعتراض و نزاع نمی کردم، بلکه به گوشه ای می رفتم و می گریستم. و بعد از چند لحظه کلئوپاترا به من نزدیک می شد و می گفت شرمیون، گریه نکن. گاهی برای اینکه مرا تسلی بدهد یک کلوچه شیرین که با انگبین طبخ می شد به من می داد و می گفت بخور. من هم کلوچه لذیذ را در دهان می گذاشتم و خشم و کتک او را فراموش می کردم. قدری که بزرگ شدم فهمیدم کلئوپاترا با دختران دیگر تفاوت دارد. او یک شاهزاده خانم است و این خصوصیت که البته برای او امری عادی بود او را برجسته تر از همه همجنسانش نشان می دهد. علاوه بر این من توانستم بفهمم که کلئوپاترا یک دختر زیبا است و پس از اینکه به مرحله عقل رسیدم دریافتم که آن شاهزاده خانم زیبایی خود را از مادرش به ارث برده است. او مثل مادرش چشمهای درشت و سیاه و موی مشکی و صورت بیضوی و سفید و دهان کوچک داشت. کلئوپاترا طوری با من مأنوس بود که مادرش اجازه داد با او غذا بخورم و من اولین کنیزی هستم که در کاخ سلطنتی مصر با یک شاهزاده خانم، البته غیر از مواقع رسمی، غذا می‌خوردم. من از پدر کلئوپاترا یک چیز را به خاطر دارم و آن اینکه وی علاقه ای عجیب به نواختن نیلبک داشت. از روزی که به یاد دارم تا روزی که وی زندگی را به درود گفت، پیوسته یک نیلبک در دست پادشاه مصر دیده می شد و نی می نواخت. گاهی کلئوپاترا که فرزند ارشد پدر بود، بعد از او پادشاه مصر از مادر کلئوپاترا دارای 3 فرزند دیگر شد. نیلبک را از دست پدر می گرفت و در صدد می آمد که بنوازد، ولی از عهده بر نمی آمد. اما بعد از اینکه دوره طفولیت دختر پادشاه مصر گذشت و او با موسیقی آشنا شد و به ارزش کار هنرمندان و نوازندگان واقعی پی برد، دیگر توجهی به نیلبک پدر نکرد. چون کلئوپاترا پیوسته با من به سر می برد، موقعی که وی را به معلمین سپردند من هم با او به جلسه درس می رفتم. روزهای اول معلمین شاهزاده خانم اعتراض می کردند و
می‌خواستند مرا از اتاق درس بیرون کنند، ولی هر بار کلئوپاترا به حمایت از من برمیخواست و مانع از اخراجم میشد. لذا من به اجبار خواندن و نوشتن یونانی را آموختم. علاوه بر خواندن و نوشتن، من چون در جلسات درس کلئوپاترا حضور به هم می‌رسانیدم، زبان رومی را نیز که زبان رسمی کشورها و سرزمین‌های تحت سیطره روم بود فرا گرفتم. زبان رومی در مصر زبان اشراف است و بزرگان مصر و کسانی که در دیوان کار می کنند مجبورند زبان رومی را فرا بگیرند. همچنین در تاریخ، جغرافیا، حساب و هندسه دست پیدا کردم، زیرا این علوم را هم به شاهزاده خانم مصری می آموختند. ولی در زبان و خط مصر باستانی که زبان و خط علمای روحانی بود و شاهزادگان می بایست آن را فرا می گرفتند، پیشرفت نکردم، زیرا استعداد فرا گرفتن آن خط و زبان را نداشتم. بنابراین تعجب نکنید که چطور کنیزی چون من قادر است قلم به دست بگیرد و این خاطرات را بنویسد. این سرگذشت همانطور که می‌بینید به خط یونانی نوشته شده است و نه به خط رومی، زیرا زبان و خط یونانی زبان و خط ملی من به شمار می آید و من در این زبان بیش از زبان رومی تسلط دارم. محل سکونت من جایی بود که کلئوپاترا سکونت داشت. او و سایر فرزندان پادشاه مصر و پدرش پیوسته در اسکندریه به سر می بردند و اگر به طور موقت به شهرهای جنوبی مصر می رفتند، طولی نمی کشید که بر می گشتند. کاخ و باغ سلطنتی پدر کلئوپاترا در اسکندریه زیباترین کاخ جهان و بزرگترین و باصفاترین باغ سلطنتی دنیا به شمار می آمد. این را من نمی گویم، بلکه دیگران هم معتقدند که از کاخ و باغ سلطنتی اسکندریه زیباتر و بزرگتر وجود ندارد. و چون این کاخ و باغ وسیعش هنوز در آن شهر باقی است، هر کس می تواند برود و ببیند تا صحت نوشته مرا تصدیق کند. شهر اسکندریه هم که پادشاه مصر و خانواده اش در آن سکونت داشتند، زیباترین شهر جهان بود. اولین بار که آنتوان رومی وارد اسکندریه شد، از فرط حیرت نزدیک بود که دیوانه شود. خود از دهان او شنیدم که گفت شهر روم در قبال این شهر بزرگ و زیبا که چنین خیابان‌های طویل و عریضی دارد جز یک مزبله نیست. در باغ بزرگ سلطنتی اسکندریه انواع جانوران برای سرگرمی فرزندان پادشاه از جمله کلئوپاترا فرزند ارشد او دیده می شدند. اما کلئوپاترا یک میمون از نژاد میمون‌هایی که صورتشان شبیه به سگ است را بیشتر از همه دوست می داشت و هر زمان که از خواندن و نوشتن فارغ می شد
من و او با آن میمون بازی می کردیم. کلئوپاترا طوری به آن میمون علاقه داشت که آن جانور را در بغل خود می خوابانید و میمون هم خیلی به شاهزاده خانم مصری علاقه‌مند بود و تا او را می دید از شادی معلق می زد و حرکات مضحک آن میمون کلئوپاترا را می خندانید. 1 سال برخلاف انتظار در مصر تگرگ شدیدی بارید. در مصر نه برف میبارد نه تگرگ، ولی در آن سال قبل از آنکه رود نیل طغیان کند تگرگی درشت باریدن گرفت. تگرگ آنقدر درشت بود که شاخه‌های باریک درختان را می شکست و همه جانورانی که در باغ سلطنتی بودند خود را به سرپناه رسانیدند تا از تگرگ مصون باشند. بعد از اینکه تگرگ قطع شد مقدار زیادی از گلهای باغ سلطنتی از بین رفته بودند و روی زمین یک لایه سفید رنگ از دانه‌های درشت تگرگ دیده میشد. میمون کلئوپاترا دوید و روی تگرگ ها غلط زد و دانه‌های تگرگ را در چنگ گرفت و به اطراف پاشید. ولی بعد از مدتی برودت تگرگ در آن جانور مؤثر شد و به لرزه درآمد. من میمون را گرفتم و به اتاق بردم و بر حسب دستور کلئوپاترا با پارچه‌های خشک مشغول خشک کردن او شدم. میمون که از سرما می‌لرزید گرم شد و شروع به بازی کرد، ولی همان شب بیمار شد و تا صبح مینالید. بعد از طلوع بامداد کلئوپاترا طبیب دربار را احضار کرد و از او خواست میمون را معاینه کند. طبیب گفت این جانور تب کرده و باید به او دارو خورانید تا خوب شود. اما داروهای پزشک در میمون مؤثر واقع نشدند و سرفه‌های شدید هم آغاز شدند. در آن موقع پزشک گفت میمون کلئوپاترا دچار مرض سینه پهلو شده و این مرض بین میمون‌ها خطرناک است و به ندرت اتفاق می افتد که میمون از بیماری سینه پهلو جان به در ببرد. 3 روز بعد در حالی که آن میمون را در بغل گرفته بودم حس کردم ناگهان بدنش سنگین شد و چشمهایش باز ماند و با اینکه هنوز کودک بودم فهمیدم که میمون مرده است. کلئوپاترا وقتی فهمید میمون محبوب او جان در بدن ندارد گریست و پدرش امر کرد که لاشه آن میمون را مومیایی و سپس دفن کنند تا هرگز فاسد نشود. بر حسب تقاضای کلئوپاترا میمون را در باغ سلطنتی دفن کردند. هیچ یک از خدمه کاخ سلطنتی به اندازه من نسبت به کلئوپاترا محرم نبودند و علتش این بود که کلئوپاترا هیچ یک از اونها را لایق نمی‌دانست که
اسرار کوچک خود رو با آنها در میان بگذارد، زیرا هیچ یک از کنیزانی که در دربار مصر خدمت می کردند سواد نداشتند و نمی توانستند بخوانند و بنویسند و بعضی از آنها نمی دانستند روم در شمال مصر است یا در جنوب آن. در بین کنیزان کاخ سلطنتی فقط من بودم که زبان رومی را می دانستم و می توانستم با شاهزاده خانم خود در خصوص تاریخ و جغرافیا صحبت کنم. وقتی هم بزرگ شدیم، گرچه عده‌ای از زنهای بزرگان مصر به مناسبت مقامی که داشتند جزو ندیمان شاهزاده خانم شدند، ولی کلئوپاترا هیچ یک از آنها را لایق نمی دانست تا حرف دل خویش را به آنها بزند. کلئوپاترا هیچ رازی رو از من پنهان نمی داشت و من به همه اسرار زندگی او وقوف داشتم و می توانم با جرأت بگویم که هیچ کس چون من کلئوپاترا را نشناخت و اسرار زندگی او رو مطلع نشد. ولی چون کنیز بودم جزو ندیمان رسمی کلئوپاترا به شمار نمی آمدم و در تشریفات و مهمانی ها جای من بین خدمتگزاران بود. تا وقتی به سن رشد نرسیده بودم تصور می کردم کلئوپاترا یک نفر است، ولی بعد از این که بزرگ شدم و از تاریخ آگاهی پیدا کردم دریافتم که قبل از خانم من در کشور مصر 6 شاهزاده خانم به اسم کلئوپاترا وجود داشته اند که همه ملکه شدند و خانم من 7مین کلئوپاترا در مصر به شمار می آمد. ولی بین کلئوپاترا خانم من و ملکه هایی که در گذشته بدان نام در مصر وجود داشتند یک تفاوت بزرگ موجود بود و آن این که خانم من یک زن متجدد به شمار می آمد. من نمیدانم که پدر کلئوپاترا که پادشاه مصر بود از چه مرضی مرد. پدر کلئوپاترا را مثل اجدادش به اسم بطلمیوس می‌خواندند و 12 نفر قبل از او به همین نام در مصر سلطنت کردند و پدر کلئوپاترا بطلمیوس 13 محسوب می شد، ولی ملت مصر او را به اسم نیزن می شناخت زیرا دائم نی می زد. نی زدن پادشاه مصر به عقیده من یک نوع جنون بود، زیرا انسان هر چقدر علاقه به موسیقی داشته باشد در همه عمر نی نمی زند. ولی پدر کلئوپاترا ناگهان مدت چند روز از نی زدن باز ایستاد و همه فهمیدند که وی بیمار است، زیرا هر وقت پادشاه مصر بیمار میشد نی زدن را ترک می کرد. در گذشته هر وقت بطلمیوس 13 از بستر بیماری برمیخاست اولین چیزی که مطالبه می کرد نیلبک بود، ولی در آن سال نتوانست از بستر بیماری
برخیزد. او یک روز فرزند ارشد خود کلئوپاترا و سایر فرزندانش را طلبید و در حالی که خدمه کاخ سلطنتی از جمله من حضور داشتیم، دست پسرش یعنی برادر کلئوپاترا را گرفت و دست خانم مرا در دست برادرش نهاد و گفت شما باید زن و شوهر بشوید و تو ای کلئوپاترا باید برای برادر خود فرزندان قوی و زیبا بزایی. کلئوپاترا سر به زیر افکند. برادرش هم چیزی نگفت. 3 روز بعد از آن واقعه بطلمیوس 13 رخت از جهان بربست. جنازه پادشاه مصر را بعد از مومیایی کردن روی جایگاه مخصوص نهادند و 4 فرزند او که یکی از آنها کلئوپاترا بود در 4 طرف جنازه ایستادند. همه جانورانی را که محبوب پادشاه مصر بودند، از جمله 4 سگ از نژاد سگ‌های حبشه و 1 یوزپلنگ از نژاد یوزپلنگ‌های سوریه و اسب عربی بطلمیوس 13 که یکی از سلاطین عربستان به او هدیه داده بود نزدیک جنازه آوردند و سگ‌ها و یوزپلنگ نشستند ولی اسب عربی ایستاد. چون پادشاه مصر در دوره حیات نیلبک را دوست می داشت، یک عده نیزن نیز حاضر شدند و بی انقطاع در طی مراسم نی می نواختند. این رسوم از عادات و رسوم مصری هاست و جزو رسوم یونانی نیست. اولین بطلمیوس پادشاه مصر یونانی به شمار می آمد و فقط از آداب و رسوم یونانیان پیروی می کرد، ولی فرزندان وی بعد از اینکه مدتی در مصر سلطنت کردند تحت تأثیر مذهب و آداب و رسوم مصری قرار گرفتند و قدری هم برای عوام فریبی از رسوم مصری پیروی می کردند. مصری ها عقیده دارند که وقتی کسی می میرد باید چیزهایی را که در دوره زندگی دوست می داشت در کنارش قرار داد. به همین مناسبت جانوران محبوب پادشاه مصر را در جوار جنازه اش قرار دادند و نیزنها بدون انقطاع نی می زدند. آنگاه کسانی که شغلشان گریستن بر اموات بود آمدند و یکی از آنها با آهنگ نی تصنیفی سوزناک می‌خواند و دیگران آن تصنیف را تکرار می‌کردند و می‌گریستند. نوحه و گریه آنها طوری رقت‌آور بود که همه گریه کردند و کلئوپاترا هم گریست. سپس روحانیون آمدند ولی آنها مصری بودند و مثل کاهنین مصر سر را می تراشیدند و روغن بر سر می مالیدند و روی شانه راست هر یک از آنها یک تخته پوست دیده می شد. پیشوای روحانیون با 2 علامت ویژه بر دیگران ممتاز بود و 1 کشکول پر از روغن مقدس در دست و 1 منتشا که نوعی عصای گرهدار بود بر دوش داشت.
روحانیون مصری نزدیک جنازه پادشاه مصر در یک صف ایستادند و مردی که کشکول در دست و آن عصا بر دوش داشت مقابل آنها قرار گرفت و دست جمعی شروع به خواندن یک سرود مذهبی کردند. این مراسم که من برای اولین بار از نزدیک شاهد آن بودم و به نظرم جلوه و شکوه مخصوص داشت. سرانجام با حرکت ملایم دست پیشوای روحانیون به اتمام رسید. سپس جنازه را به حرکت درآوردند تا به طرف آرامگاه سلاطین مصر ببرند و من دیدم که عده‌ای از افسران رومی هم جزو تشییع کنندگانند. هنگامی که جنازه به طرف آرامگاه برده میشد، روحانیون جلو افتادند و عقب آنها نیزنها حرکت می کردند و عقب آنها کلئوپاترا و سایر فرزندان پادشاه مصر و حیوانات محبوب او می آمدند. بعد از آنها ما حرکت می کردیم که خدمه کاخ سلطنتی بودیم و وجوه سکنه شهر اسکندریه و افسران رومی ما را تعقیب می کردند. من در جایی بودم که صحبت افسران رومی را می شنیدم. آنها راجع به تشریفات انتقال جنازه پادشاه مصر به آرامگاه حرف می زدند و می گفتند که در روم و یونان مراسم انتقال جنازه به آرامگاه ساده است و چون بطلمیوس 13 نیز یونانی بوده نمی بایست جسد او را طبق رسم مصری ها به آرامگاه ببرند. در آن روز آنتوان رومی بین افسران نبود، به همین جهت کلئوپاترا در آن روز توجهی به افسران رومی نکرد. من می دانستم که آنتوان به جنگ با ایرانی ها رفته و شهرت داشت در بین النهرین از ایرانی ها شکست سخت خورده و معلوم نبود که زنده یا مرده است. داستان زندگی اسرارآمیز کلئوپاترا رو در قسمت‌های بعد دنبال کنید. برای قسمت‌های بعدی منتظر بمونید. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ قسمت جذابی رو از دست ندید.